این مدلی که میخوام بهتون آموزش بدم اسمش کلاسیک بلوند لوب هست یا همون لوب کلاسیک لاین. این مدل یک باب بلنده که قدش بین چانه تا روی ترقوه قرار میگیره و مهمترین ویژگیش اینه که کاملا یک قد و خط صاف کوتاه میشه. توی این مدل ما هیچ زاویه‌ای نمیدیم، نه آنلاین داریم، نه لیر، نه گرجویشن. تمام موها با زاویه 0 درجه و سکشن های صاف کوتاه میشه تا یه لاین تمیز، سنگین و دقیق داشته باشیم. بریم سراغ تقسیم بندی. ابتدا عمود بر سر دقیقاً وسط خط پیشونی خط رو جدا کردیم. بعدش میایم شونه رو میذاریم روی سر، انتهای اپکس، انتهای سقف سر تا پشت گوش یه خط رو به این شکل باز میکنیم و دسته مو رو شونه کشی و گیره میزنیم. دقیقاً همین کارم اون قسمت سر انجام میدیم. ببینید شونه میکنم کامل تمیز و گیره میزنم و گیره که زدم میرم سراغ اون قسمت، تاب میدم کلمانکنو، میام سراغ این قسمت و به این شکل دوباره انتهای اپکس، انتهای سقف سر تا پشت گوش یه خط صاف جدا میکنم به این شکل. حالا شونه کشی میکنم و گیره میزنم که این موها در حین کار که از پشت سر شروع میکنیم توی دستمون نیاد. حالا میگی چرا نمیپیچونی؟ آقا داخل سالونا دیگه کسی نمیپیچونه و من نمیپیچونم. حالا توی اون 9 مدل فاندامنتالی که آموزش دادم آموزش دادم، ولی اینجا دیگه نمیپیچونم. میخوام خیلی سریع بهت بگم چیکار کنی، راحت، اذیت نشی. خب حالا به 4 قسمت سر رو تقسیم کردیم. از گوش چپ تا سقف سر، دوباره از سقف سر، انتهای سقف سر تا گوش راست و جلو اومد مو جدا شد از جلوی سر. حالا میریم از پشت همینجوری جدا میشه، به 2 قسمت تقسیم میشه. از پشت سر گیره میخوره، گیره میزنیم اینجا به این شکل. ببینید شونه کشی تمیز و گیره. حالا میایم چیکار میکنیم؟ یک خط صاف به این شکل از قسمت پشت سر جدا میکنیم و اون موقعی که میخواید جدا کنید اندازه سکشنتون 1 سانت الی 2 سانت باشه، دیگه بیشتر از 2 سانت نباشه برای شروع که خیلی دقیق در بیاد کارتون. از این قسمت هم به این شکل جدا میکنیم، صاف، خطمون صافه. ادامه مو رو گیره میزنیم به این شکل. حالا به خاطر اینکه شما خیلی راحت ببینید و من توی تصویر نباشم، من میشینم و کوتاه میکنم، ولی شما وقتی که میخواید موی مشتری رو بزنید میتونید بیستید یا میتونید اصلا روی صندلی کوچیکی هست مخصوص این کاره بشینید و مو رو کوتاه کنید. در این مدل اندازه قد مو باید یا زیر چانه باشه یا خیلی دیگه بلند باشه روی ترقوه، یعنی نیاد روی کمر، چون اگه بیاد روی کمر اصلا یه مدل دیگه میشه. پس این مو باید روی شانه باشه، نهایتش روی ترقوه باشه، بلندتر نباشه. یک خط صاف کات میخوره به همین شکل، مو لیفت میشه. نه زیاد لیفت کنید بکشید که بعدش جامپ بشه بره بالا، نه زیاد شل، یه لیفت مناسب و کاملا مو رو در 0 درجه کوتاه میکنیم، یعنی در افت طبیعی خودش. حالا میریم سراغ سکشن بعدی و ادامه مو رو گیره میزنیم به سمت بالا. اون قسمت هم دوباره یه سکشن بر میداریم به این شکل و ادامه مو رو گیره میزنیم بالا که توی دستمون نیاد و ما راحت بتونیم کارمون رو انجام بدیم. حالا موها شونه کشی میشه، کاملا شونه کشی میشه و الگوی برش ما برش قبلی مونه که مشخصه. ببینید کاملا توی تصویر مشخصه. ما از روی الگوی برش قبلی میایم و دسته موی جدید رو، یعنی سکشن موی جدید رو برش میزنیم به همین راحتی. همین کار رو سکشن به سکشن تا آخرین سکشن انجام میدیم که این قسمت کاملا تموم بشه. حالا ممکنه براتون سوال پیش بیاد کلاسیک بلوند لوب برای صورت‌های چه شکلیه؟ یعنی چه شکل صورت‌های خوبه؟ باید بهتون بگم بیزی، گرد و قلبی خیلی انتخاب خوبیه این مدل، اما برای صورت‌های گرد بهتره که با فرق کج یا موج ملایم استایل بشه و برای صورت‌های مربعی هم موج نرم کمک میکنه زاویه فک یکم لطیفتر دیده بشه.
دوستان عزیز، اگر تا اینجا ویدیو رو دیدید و دوست داشتید لطفاً با لایک و کامنتتون از چنل حمایت کنید و اگر هم هنوز مشترک چنل ما نشدید لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید که در این چنل کلی ویدیوی آموزشی آرایشگری داریم. چه مردونه اگه کار میکنید، چه مدل موی بلند زنونه کار میکنید، در این چنل همش آموزش گذاشته میشه و تا این لحظه حدود 800 تا ویدیوی آموزشی آرایشگری توی چنل گذاشته شده. بریم سراغ ادامه کار. همونطور که بهتون گفتم از پشت سر شروع کردیم، قد مو رو مشخص کردیم و سکشن به سکشن داریم میریم بالا. در ادامه جایی که نیاز به توضیح داشته باشه من توضیح میدم و دیگه زیاده گویی نمی کنم تا شما قشنگ تمرکز کنید و نکات رو یادداشت کنید.
کوتاهی قسمت پشت سر که تمام شد، میریم سراغ کنار سر، یعنی قسمت ساید. یک سکشن از کنار ساید برمی داریم به عنوان الگو، یعنی از پشت ساید برمی داریم به عنوان الگو و باقی مو رو گیره میزنیم. حالا میایم قسمت ساید رو باز میکنیم. ببینید موهای کنار سر باز میشه، یک سکشن افقی برداشته میشه و باقی مو گیره میخوره بالا. حالا میایم لیفت میکنیم در افت طبیعی خودش و از کنارش الگو میگیریم به این شکل. ببینید لیفت میکنیم، الگو میگیریم از کنارش. خیلیا این چالش رو داشتن این شونه ها چجوری کات کنیم. ببینید به همین شکل الگو میگیرید، لیفت میکنید و کات میکنید. الگو از پشت سر گرفتم و موها رو لیفت کردم در افت طبیعی خودش. حالا میبینید یه مقدار شاید کشیدم سمت خودم و کات کردم. این زیاد تأثیر خاصی نمیذاره. یه کوچولو ببینید دستتون جا نداره، یه کوچولو کشیدید سمت خودتون، شما توی همون 0 درجه مو رو لیفت کنید، بعد یکم بکشید سمت خودتون، کوتاه کنید، هیچ مشکلی پیش نمیاد. دوباره یه لاین دیگه، یعنی یک سکشن دیگه برمیدارم، لیفت میکنم. بعد میبینید اینجا یه مقدار دیگه لیفت کردم، تو انگشتم قفل کردم، یه مقدار میکشم بیرون سمت خودم، بعد کات میکنم و اینجوری دیگه مشکلی پیش نمیاد. میبینید همون پایین انگشتم رو قفل کردم، بعد کشیدم بالا، برش دادم، هیچ مشکلی پیش نمیاد. حالا میرم سراغ سکشن بعدی. همینجوری تا سکشن رو تموم کنم همین کار رو ادامه میدم. میایم سراغ این قسمت سر و دوباره یک الگو از کنار ساید میگیریم و باقی رو گیره میزنیم. ببینید یه الگو از کنار ساید گرفتم و باقی رو گیره زدم و این الگو میشه الگوی برش قسمت سایدمون. یک سکشن افقی جدا میکنیم به این شکل و باقی مو رو گیره میزنیم که توی دستمون نیاد و لیفت میشه. همونطور که گفتم نکشید مو رو زیاد. وقتی مو رو زیاد بکشید باعث میشه که کش بیاد
یا پوست سر، ببین اگه موی طبیعی باشه پوست سر کش میاد، شما کوتاه میکنید، بعد که سشوار کشی اینا میکنید ببینید یه مقدار رفته بالا. چرا؟ من که قشنگ لیفت کردم. شما بله که لیفت کردی ولی کشیشت خیلی زیاد بوده، باعث شده که پوست سر کشیده بشه و وقتی که مو رو لیفت کوتاه کردید ولش کردید، مو یعنی پوست سر برگشته جا خودش و مو هم با خودش رفته بالا و اونجوری میبینید که کوتاه بلند شده برشتون. پس این یک نکته خیلی ظریف و مهمیه که باید بهش دقت کنید که کارتون خوب در بیاد. در این قسمت هم همین جوری که اون قسمت رو انجام دادیم، این قسمت هم سکشن به سکشن جدا میکنیم، میایم طبق الگو برش میدیم. اینم از کار کوتاهیمون. خب بریم برای این تکنیک خیلی مهم. ببینید دوستان، شما وقتی میایید لاین برش میدید، در انتها باید به مشتریتون بگید سرتو خم کن رو به پایین و وقتی سرش خم میکنه رو به پایین، موهای زیر میاد بیرون و شما دوباره شونه کشی کنید، لیفت کنید و اون موهایی که از زیر موها زده بیرون رو کات کنید. برش نزنید کلا مو رو کوتاه کنید، نه، اون موریزه هایی که زده بیرون رو به این شکل کوتاه کنید که اگر مشتریتون بعدن سرشو چرخون داد پایین، اون موها زیر نزنه بیرون و کارتون زیر سوال بره. ابتدا سر رو به سمت جلو خم میکنی، یعنی مشتری خم میکنه و شما اضافه ها رو میگیرید. بعدش به مشتری میگید سرتو کچ کن به سمت راست یا چپ. خب حالا به سمت چپ کچ کن و میایید دوباره مو رو لیفت میکنید و اون موهایی که از زیر میزنه بیرون رو میگیرید. دوباره مشتری، حالا اگه سرش به سمت چپ بود بهش میگید که سرتو به سمت راست یه مقدار کچ کن. به سمت راست که کچ کرد، دوباره شما میایید در این طرف، ببینید، یعنی در اون سمتی که کچ شده نیستید، در اون سمتی وایسید که مخالفشه و لیفت کنید. کاملا هم تو تصویر مشخصه، من دیگه حالا خیلی توضیح میدم که حالا اون کسی که نمیدونه کامل موضوع رو درک کنه، یاد بگیره. لیفت میکنید و اون موهایی که از زیرش زده بیرون رو به این شکل کوتاه میکنید. فقط اون موهایی که زده بیرون، خود مو رو کوتاه نکنید. بریم سراغ سشوار کشی. بچه‌ها تو این مدل میتونیم میتونیم حالا این مدل میتونه هم موهای فر باشه یا میتونه استایل فر بهش بدید، یعنی استایل موجدار بهش بدید. میتونید هم که سشوار کشیش کنید و با اتو یا سشوار یه مدلی بهش بدید که در انتها لبه های مو رو به داخل بره. من حالا چون این کله مانکن، همه کله مانکن ها حتی بگن طبیعی هم هست،
نهایتش 70% طبیعیه. واقعا من 100% ندیدم طبیعی باشه. حالا این کله مانکن ما هم الیافش جوریه که قابل اتو خوردن و سشوار خوردن هست، ولی خب باز اون جوابی رو که روی مو میده، موی طبیعی، این نمیده. پس من میام از اتو استفاده میکنم. ابتدا با سشوار مو رو کلا خشک میکنم. ببینید دقیقا نگاه کنید با سشوار چطور دارم خشک میکنم. من قرار شده که بیام استایلم بهتون آموزش بدم. یعنی اینجور نیست که مثل باقی کوتاهی ها کوتاه میکنه تموم شد این مدله. نه، شما باید بتونید پایان کار درست رو به مشتری نشون بدید. شما بهترین کوتاهی هم انجام بدید تا زمانی که استایل داده نشه، سشوار نخوره، اتو نخوره، مشتری پایان کار نبینه، ذوق نمیکنه. پس خیلی مهمه که استایلم ببینید. پس من میام این کار رو دیگه تو آموزشام دارم انجام میدم. مدل موهای زنونه رو قراره که کل مدل موهای زنونه رو به شما آموزش بدم و در انتهای کارم سشوار کشی، اتو کشی، استایل نهاییم بهش اضافه میشه که در این ویدیو هم هست. خب ابتدا میام اول با سشوار کل مو رو خشک میکنم و بعدش از اتو استفاده میکنم و استایل میدم. خب برای اینکه از اتو استفاده کنم، موها رو بعد خشک کردن میام تقسیم بندی میکنم. یه تقسیم بندی خیلی سطحی میکنم که موها رو اتو کشی کنم. حالا اتو کشیمونم به این شکلیه که گفتم که موها رو کاملا با اتو صاف اتو میکنم. پایین مو رو یه قوس رو به داخل میدم، زیاد نه، یه مقدار خیلی کم. با من همراه باشید و آموزش استایل این کارم ببینید. اتو رو به سمت پایین میکشم و در انتها اتو رو به سمت داخل میدم که یه قوسی بیفته. ببینید دوستان، مو رو میخوایم چکار کنیم؟ قوس بندازیم، نمیخوایم یه شکستگی ایجاد کنیم. پس دقت کنید به اتو کشیدنتون. به زاویه دست من نگاه کنید، به همین شکل. حالا با اتو خیلی کارا میشه کرد و با اتو و سشوار میتونید موها رو پف بدید از ریشه. اینا رو توی آموزش‌های بعدی حتما بهتون آموزش میدم. در ادامه کار همینجوری به همین شکلی که میبینید اتو کشی میشه مو. دوستان این ویدیو رو تا آخر ببینید که کاملا آموزش رو به همراه استایل گرفته باشید، دریافت کرده باشید، چون خیلی مهمه. پس تا آخر دقت نگاه کنید و نکته برداری کنید. حتما نکته برداری کنید، بنویسید که یادتون بمونه موقع اجرا.
بعد از این که اتو کشیمون تموم شد میخوام یه مقدار فیکسش کنم. از اسپری فیکساتور استفاده میکنم به این شکل و از شونه حالت هم میتونید استفاده کنید. ببینید موها چه تو رفتگی خوشگلی پیدا کرده و فیکساتور میزنم که حالا میخوام عکس برداری اینا کنم، مو سر جاش باقی بمونه. همچنین برای مشتری هم میتونید استفاده کنید که موها سر جاشون بمونه و مشتری وقتی میره حالا خونه یا پیش دوستاش اینا شکل موهاشو ببینن و زیبایی کار حفظ بشه. اینم از پایان کار. امیدوارم که این کار رو دوست داشته باشید و با لایک و سابسکرایب حمایت کنید. خیلی مخلصیم. تا درود دیگر، بدرود.